نوبهار آمده با نکهت جان دف بزنیم، گرد آتش کده پیر مغان دف بزنیم. اندرین عین گل افشانی و گلگردانی، همراهی انجمنی بلبلکان دف بزنیم. بر خیابان پر از خنده گلها برویم، سبز در سبز همه پیر و جوان دف بزنیم. ساغر نوش کنیم از غزل مولانا، سرخوش از شعر و غزلهای روان دف بزنیم. عالم پر شده است تنتنه نوروزی، ما یکی صاحب نوروز جهان دف بزنیم. خانم یاس شکفت از نفس نوروزی، بوی پودینه رسد از سر خان دف بزنیم. اندلیب است اگر عاشق گلهای چمن، ما هم از عشق وطن هموطنان دف بزنیم. صد قصه زیبایی در دفتر نوروز است، نقش قلم باران در مرمر نوروز است. پرگشت سبوی عشق از چکچک باران ها، مستی گل لاله از ساغر نوروز است. من پنجره بگشایم در لحظه گلبندی، رقص گل آلوچه یادآور نوروز است. سوگند به نام گل، سوگند به فروردین، در چشمه چشمانم نیلوفر نوروز است. در مذهب فروردین ظلمات نیابد راه، خورشید فروزانفر احیاگر نوروز است. نوروز عجم یاد از سوی نیای ماست، جام جم ما عمری احیاگر نوروز است. حلبوی وطن بویم، قاقوش به گیسویم، با گفت یک شاعر این کشور نوروز است. چه سعادت بزرگی است که باز به نوروز رسیدیم. باز به سلام گل آلوچه، باز به سلام گل زردالو، باز به سبزه های نوخیز بار دیگر سلام میگوییم و نوروز همگان مبارک. واقعا نوروز که شاه جمشید وقتی که بار اول نیشکر را دریافتند، اون روز را برای مردم فارسی زبان گفتند نوروز. و نوروز طول این قدر سالهای درازای تاریخ برای ما مقدسترین جشنی است که ما هر سری سال به همدیگر تبریکش میگوییم و شکرانه میکنیم که باز به این روز مبارک رسیدیم. نوروز روز میلاد است، روز میلاد عشق است، روز میلاد محبت است، روز مولود زندگی است، هستی است. از این رو یک افسانه زیبایی است که در این روز همه دست به کارن، هم قلم، هم کاغذ، هم افکاری نویسنده. یعنی نوروز که سر سالش میگوییم بهترین، والاترین، ارجمندترین، ارزنده ترین عید جشن ملی ما مردم است. و من برای همگان میگویم که ای مردم عزیز، نوروزتان مبارک. ای مردم عزیز که باری دیگر به نوروز رسیدید. ای پیر و جوان، ای آن که عشق را از همه بالا میگذاری، ای شاعری که در شعرت پیراهنی نو و شعرت پیراهنی سبز پر از گل میپوشانی. همه شما را مبارک باشد. همه شما در این نوروز خجسته همیشه موفق باشید. و چنانه که گفتم دلبازی دخترانه دارد نوروز، ناز و نفسی زنانه دارد نوروز، مانند عروسکان گل پیراهن صد عشوه و صد فسانه دارد نوروز. من برای همه شما نوروز پرفسانه را تبریک میگم.